دیدم یه زنی رو گذاشتن توی یه چیزی مثل تابوت، آوردن کنار زری، مریض بود، آوردن کنار زری گذاشتن رو زمین. گفت آوردن جلوی این تابوت، این زنه دیدم نفس نفس میزنه، یه جوونی هی تو سرش میزد میگه یا ابو فاضل، من تو عالم فقط همین مادرمو دارم، هیچ کسی ندارم، شفای مادرم از تو میخوام. خودشم نشسته بود. یه وقت دیدم نفس این زن به شماره افتاد، به خرخر افتاد. این جوونه بلند شد وایساد گفت یا ابو فاضل، مادرم داره از دستم میره. میگفت یه وقت دیدم نفس حبس شد، بلند شد یا ابو فاضل، مادرمو شفا بده، به خدا اگه شفا ندی عباس بلند میشم میرم نجف، شکایت تو به بابات علی میکن. رفتم جلو گفتم جوان مؤدب باش، اینجوری آدم با عباس گفت شیخ چی داری میگی؟ نفس این زن تو سینه‌اش بند شد. این جوون دوید از حرم بیرون، میگه دم در وایستاد، برگشت گفت عباس یا ابو فاضل، یادت باشه شفای مادرمو ندادی، دارم میرم نجف شکایت تو به بابات علی بکنم. این شیخ میگه وایستادم ببینم چی میشه. رفت، ساعتی نکشیده بود یه وقت دیدم این زن از تو تابوت تمام قامت بلند شد وایستاد، رو به ذریح شکرن یا ابو فاضل، شکرن یا ابو فاضل، شکرن یا ابو فاضل. میگه طولی نکشید دیدم جوونم برگشت، اما گریه میکنه. رفتم جلو گفتم چته جوون؟ عباس که مادر تو شفا داد، چرا داری گریه میکنی؟ گفت شیخ دست بر، داشتم تو بیابون میدویدم و داد میزدم، دیگه کسی به عباس باب الحوائج نگه، عباس باب المراد نیست، عباس باب الحوائج نیست. یه وقت دیدم یه سواری از روبرو اومد به من رسید، گفت جوان کجا میری؟ گفتم دارم میرم نجف. برای چی؟ میرم شکایت عباس رو به باباش علی بکنم، مادر منو شفا نداده. گفت برگرد شکایت عباس رو به باباش علی نکن، عباس مادر تو شفا داد، برگرد. گفتم دیگه رمق برا برگشت ندارم، نفسم بند اومده. گفت پشت مرکب من بشین من میبرم. شیخ پشت مرکبش نشستم، خودم رو جلو حرم عباس دیدم. تا به خودم اومدم دیدم اسب افسارش آزاده، خودش داره حرکت میکنه. خوب که نگاه کردم دیدم این آقا که من پشت مرکب اون نشستم دست در بطن